500 گویا رفتار میکنه 500 چمپیون گویا و این کنه گیر کنه من تو خربزه چمپیون چه قزاقی این نام متروفکا اگه همین بابا عبدالغفار عادت کردن چمپیون گفته من خربزه رو دویم سب سویجی به زبونی خود میگن سب سویجی دویم های همینجا با کسی خریدار باشد توی معرکه دارد نمیدونم دیگه کار و برو دارد خربزه در کار دارد دیر نکنیم برام تو کدومش کشته عبدالغفار اوه و عبدالغفار چگره داخی اوه مردم چمپیون و میکنم بابا عبدالغفار واقعا دل گردش نگه رنگ دلش رنگ همین چین خربزه دیگه چه خیلونه شیر دل میگودی نه همین لوبای برای با یه استیل خربزه کشی دارن نگاه کنه شما چه میکشن بسم الله الرحمن الرحیم نگاه کنه من دائم در همین خربزه یک تا گفته کنم که یکی یا بسم الله یک تا فروشن نگه ممکن 10 تا کشن خون میکنن 10 تا خون میکنن اگر خون نکنن سوداشون میمره السلام علیکم برای خاطر بعد دائم همین خربزه رو خریداری می‌کنید دوستو میخرید راحت می‌بینید اما خربوزه خوریم بعد یکی از مخلصه بابا عبدالغفار که در پنجکن بودن همین سال در بابا عبدالغفار تخمی امرالد گرفته بودن ده این اینجا واتساپ شما صورت پرتوفتیان خلاصه شاید در تلفن من نقض نتا بعد اینجا نوشتگاهشون گفتن که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دادرم خوب هستید این رزولتی تخمی شما روی کردگی امرالد گفته است 19 کیلو و 800 گرم برآمده است منتداری کرد از ابوبکر عبدالغفار که میخواد تخمی اعلی صفته برای این کس دسترس کنندگی بدین خیر خدا یارو مددگارشون باشد کدام دیخونه که ابوبکر عبدالغفار دونه گرفتگی است خدا خواهد جلب کردگی نیست مگر اون کس اگر نتوانسته باشد کار کردن بعد تنقید کردن دیگه اکثر آدما برای ابوبکر عبدالغفار همین نشاط تخمیاشون گفتگی هستن که بهترین تخمی ها گفته تعریف کردن خیر اونم و یه مخلص با عبدالغفار گفته است که التماس تیک تاک ترک نکنید با خصوصا از چی خطی با همخه نواره حزل و شوخی و نمیدونم سریازنگیتون نشون تید چون ما مخلصه شما هستیم میگون خدا یار مددگارشون بابا عبدالغفار جای کار و خوابشون همین لبی کنال سویتی نزدی بازاری جمعه بازاری یکمش است که از کسی که گفتی کنم که خربزش بود اگر بیاید همینجا دوست یا هم خربزه میخورد هم خربزه میبرد خربزهشون صفتاشون خیلی خوب است نگاه کنید چه خوشرو است بابا عبدالغفار و کسب کارش برکه گفتم که اگر یک تا فروشد اگر همین مردک او یا دو سه تا میکشد چون فایدهش دیدگی است این مردک چون میدهی خدا و آیه طرف دیگه میتیاته خدا نگهدارش باشد این مردی که خوبه کسب کارش برکه خصوصا مخلصای بابا عبدالغفار نواره تماشا کنید لایک کامنتاری خوب گذارید اگر کسی که همین راست گپ هستن بعضی نفرا که میگن که بیزارشون از این بابا عبدالغفار شما تماشا کنید چون دیدن رسم بابا عبدالغفار در این نوار باشد واقعا نگران نکنید نه ما خفه شما نه شما از ما خدا یار و مددگار کسب کارا برکت آمین یا رب العالمین